مسئله 2.25 توی مسئله یک قاب نمایش داده شده. میگه که اگر عضو BD از جنس برنج با مدول الاستیک 105 گیگاپاسکال باشه و سطح مقطعش هم مساحتش 240 میلیمتر مربع باشه و همینطور عضو CE از جنس آلومینیوم با مدول الاستیک 72 گیگاپاسکال و سطح مقطع 300 میلیمتر مربع باشه. اگر بدونیم که عضو ABC یک عضو ریجید هست، صلب هست. عضو صلب یعنی عضوی که تغییر شکل نداره، یعنی فقط میتونه جابجا بشه. اگر بدونیم عضو ABC صلب هست، ماکسیموم نیرویی که میتونیم وارد بکنیم رو توی نقطه A به دست بیارید، به شرطی که جابجایی نقطه A حد اکثر 35 میلیمتر باشه. خب ببینید وقتی که این عضو رو این سیستم رو ما بیایم تحلیل بکنیم، چون عضو ABC رو گفته صلبه، عضو ABC قاعدتا مثلا به یه همچین شکلی در میاد دیگه، یعنی نیروی P اینجا هست، انتها نقطه B میاد پایین و نقطه C مثلا فرض کنیم میره بالا. پس عضو ABC به یه همچین شکلی تبدیل میشه. برای اینکه راجع به جابجایی نقطه A صحبت بکنیم، ما ابتدا میایم جابجایی نقطه C و نقطه B رو به دست میاریم. منتهاش قبل از اینکه این کار رو انجام بدیم لازمه که بدونیم نیرو توی عضو BD و عضو CE چقدر هست. خب ابتدا میام این مسئله رو تحلیل استاتیک میکنم، یعنی میگم که ببینید یک عضو اینجا قرار داره، عضو ABC که نیروی P اینجا هست، یه عضو اینجا داریم که عضو DB باشه و یه عضو اینجا هست که عضو CE هست. خب نیروها رو بذارم، میخوام تحلیل استاتیک بکنم. توی نقطه C من یک نیرو به این شکل خواهم داشت، تو نقطه B به یک نیرو به سمت بالا، پس این BY و CY، و قاعدتا اینجا هم معکوسش رو خواهم داشت به این ترتیب و متوجه میشم که عضو BD تحت کشش قرار میگیره، عضو CE هم تحت کشش قرار میگیره، به شرطی که این نیروها رو جهتش رو درست گذاشته باشیم که اینجا درست هست. خب چجوری میفهمید درسته؟ اگر حول نقطه C گشتاور بگیریم، P از این سمت دوران میکنه، پس BY بایستی برعکس باشه، پس BY حتما رو به بالاست و اگر BY رو به بالا، بعد میایم روی مثلا نقطه P گشتاور میگیرم، حالا چون BY از این سمت هست CY بایستی معکوسش بشه تا تعادل استاتیکش برقرار بشه. پس نیروها به این شکل هست، عضو BD کش میاد، عضو CE هم کش میاد. اگر عضو BD کش بیاد یعنی نقطه B میاد پایین و اگر عضو CE کش بیاد یعنی نقطه C میره بالا، به شرطی که این دوتا عضو کششی باشن. خب پس دوتا عضو کششی هست. حالا برای اینکه مقدار نیروشون رو پیدا بکنیم، میام و توی مثلا عضو ABC گشتاور می‌نویسم سیگما M گشتاور حول نقطه C برابر با 0. خب این چی رو به ما میده؟ میگه P ضرب در طول این بازوش میشود 350 میلیمتر. P ضرب در 350 میلیمتر برابر با BY ضرب در بازوش هم هست 225 میلیمتر. 225 میلیمتر. خب میتونیم مقدار BY رو بر حسب P به دست بیاریم. میشه 350 تقسیم بر 225 میشه 1/56. 1/56 صدم P. این میشه BY. و اگر برای این قطعه من سیگما FY برابر با 0 بنویسم، به من میگه که BY که رو به بالا هست بایستی با CY به اضافه P برابر باشه. خود BY مقدارش هست 1/56 صدم P. پس CY میشود مقدارش 56 صدم P. این مقدار CY و مقدار BY. خب من این مقادیر رو بنویسم اینجا. CY مقدارش شد -56 صدم P و BY مقدارش شد 1/56 صدم P. ما بقیه تحلیل رو که مربوط به تحلیل استاتیک هست دیگه پاکش میکنم. خب حالا بریم سراغ مقاومت مسئله. اگر این نیروها رو بر حسب P داشته باشم، من میتونم جابجایی نقطه B رو اندازه بگیرم. به چه شکلی هست؟ میام برای میله BD رابطه تغییر شکل رو مینویسم، یعنی مینویسم دلتا برابر با PL
به آی نیرو ضرب در طول تقسیم بر مساحت ضرب در مدول الاسیسته. خب برای میله BD یا دلتای نقطه B نیرو توی عضو BD چقدر هست؟ تو عضو BD نیرو همون BY یا 1.56 P هست. پس 1.56 P ضرب در طول میله که ممیز 225,000 هست تقسیم بر مساحت میله BD. مساحت میله BD رو صورت سوال گفته 240 میلیمتر. پس 240 10 به توان منهای 6. مدول الاسیستش رو داده 105 گیگاپاسکال. 105 ضرب در 10 به توان 9. خب میتونیم از این رابطه مقدار دلتای B رو بر حسب P به دست بیاریم چون مقدار P رو نداریم و مورد نیاز ما هست. خب حساب کنم مقدار این عبارت رو ساده کنم. 1.56 ضرب در ممیز 225,000 تقسیم بر 240 ضرب در 105 ضرب در 10 به توان 3. این 10 به توان 9 با 10 به توان 6 ساده میشه ضرب در 10 به توان 3. خب مقدارش میشه یه عدد خیلی کوچیک در مورد احتمال میدم اشتباه حساب کرده باشم. اجازه بدید دوباره حساب کنم. ممیز 1.56 ضرب در ممیز 225 تقسیم بر پرانتز باز 240 ضرب در 105 10 به توان 3. خیلی خوب نه مقدارش رو مشخصا به دست آوردم. 1.4 ضرب در 10 به توان منهای 8 پی ضرب در 10 به توان منهای 8 پی. این مقدار جابجایی نقطه B هست. خب حالا بریم مقدار جابجایی نقطه C رو پیدا کنیم. دلتای C میشه PL به AI. نیرو توی قسمت CE چقدر هست؟ داریم 56 صدم P ضرب در طولش که 150 میلیمتر هست تقسیم بر مساحتش رو داده 300 میلیمتر مربع و مدول الاسیستر هم داده بود 72 گیگاپاسکال. 72 10 به توان 9. خب این مقدار رو حساب کنیم. ممیز 56 ضرب در ممیز 15 تقسیم بر پرانتز باز 300 ضرب در 72 ضرب در 10 به توان 3 میشه 3.8 یا 3.9 ضرب در 10 به توان منهای 9. خب این مقادیر جابجایی نقطه دلتای B و دلتای C. خب میتونیم این بالا 10 به توان منهای 8 رو این عبارت رو به این شکل بنویسیم 14 ضرب در 10 به توان منهای 9 که از لحاظ واحد شبیه این پایینی دریا چون اینا بر حسب متر هستن دیگه. خب 14 ضرب در 10 به توان 9 میشه جابجایی نقطه B و جابجایی نقطه C میشه 3.9 ضرب در 10 به توان منهای 9. خب حالا میایم سراغ قسمت صلب بودن مسئله. ببینید ما اینجا یک میله داریم. من این قسمت های اینجا رو پاک کنم که تابلو تمیز باشه. اینجاها رو پاک میکنم. این دوتا عدد رو میگذارم باشه. خب بیایم سراغ قسمت صلب. ما یه میله داریم به این شکل که نقطه انتهایی C هست، این نقطه B هست و این نقطه سر میله A. خب نقطه B به مقدار 14 ضرب در 10 به توان منهای 2 منهای 9 اومد پایین. پس نقطه B عملاً جابجا شده رسیده به این نقطه. و نقطه C به مقدار 3.9 ضرب در 10 به توان منهای 9 رفته بالا، یعنی اینجا. پس این مقدار هست 3.9 و این مقدار اینجا هست 14. خب حالا اگر من C و B رو به هم وصل بکنم میله ABC در اصل به یه همچین شکلی به تغییر جابجا شده، این شکل قهوه‌ای رنگ. پس میله ABC اولش صاف بوده، وقتی نیروی P وارد شده بهش که به مقدار 14P و 3.9 P نقطه B اومده پایین و نقطه C رفته بالا، تغییر جابجایی داره میله ABC. حالا این مقدار رو من میتونم به دستش بیارم. این مقدار چجوریه؟ جابجایی نقطه آس.
من جابجایی نقطه آ رو توی صورت سوال دارم 35 صدم میلیمتره. خب این مقدار یعنی برابر با 35 صدم میلیمتر. با استفاده از این مقدار، با استفاده از 35 صدم میلیمتر من میتونم بیام و این مقادیر مجهولم رو که 3.9 پی و 14 پی هست رو به دست بیارم. میام تالس می نویسم. برای اینکه تالس بنویسم، برای اینکه دو تا تالس نخوام بنویسم، خیلی ساده تر میام یه حرکت کوچولو انجام میدم. به چه شکلی؟ میگم ببینید من میام کل این میله قهوه‌ای رنگ رو، این رو فراموش نکنیم که 35 صدم بوده، من میگم کل میله قهوه‌ای رنگ رو به اندازه 35 صدم میارم پایین. اگر به اندازه 35 صدم بیاریم پایین چه اتفاقی میفته؟ ببخشید، کل میله قهوه‌ای رنگ رو به اندازه 3.9 پی میارمش پایین. یعنی میخوام این 3.9 پی رو حذف کنم. 3.9 پی یعنی یه عدد دیگه، بالاخره پی یه مقداری داره. پس کل میله رو بدون اینکه شیب رو عوض کنم موازی با خودش به اندازه 3.9 پی میارم پایین. خب حالا چه اتفاقی افتاده؟ الان ما توی نقطه C، خط سبزن، نقطه C دقیقاً محل صفر ماست یا برخورد ماست. نقطه B چقدر اومده پایین؟ نقطه B یه مقدار 14 پی داشت، یه مقدار 14 پی داشت که این مقدار بود و یه مقدار 3.9 پی هم اومده پایین. پس نقطه B جابجاییش مقدارش هست 14 پی به اضافه 3.9 پی که میشه 17.9 پی. پس نقطه B به مقدار 17.9 پی اومد پایین. خب نقطه A چی؟ نقطه A یه 35 صدم داشت و یه مقدار 3.9 پی هم خودم آوردمش پایین. پس نقطه A به مقدار 35 صدم متر، 35 صدم ضرب در 10 به توان منهای 3 متر، چون واحدش رو داده بود میلیمتر، به اضافه 3.9 پی اومده پایین. خب پس نقطه آ به مقدار 35 صدم ضرب در 10 به توان منهای 3 به اضافه 3.9 پی اومد پایین. نقطه بی به مقدار 17.9 پی اومد پایین. نقطه سی هم که رسید به مرکز در اصل میله یا خط صاف یا خط صفر ما. خب حالا چی کار میکنیم؟ حالا میایم تالس مینویسیم بین این مثلث هایی که داریم. ما یک مثلث کوچکتر داریم اینجا و یک مثلث بزرگتر داریم. بین اینها تالس می‌نویسم. به چه شکلی؟ میگم نسبت این ضلعی که آبی رنگش میکنم به ضلعی که قرمز رنگش میکنم. خب نسبت ضلع آبی رنگ به ضلع قرمز رنگ میشه چقدر؟ میشه 17.9 پی تقسیم بر 35 صدم ضرب در 10 به توان منهای 3 به اضافه 3.9 پی. این نسبت این دوتا ضلع برابر با نسبت این ضلع از مثلث کوچکتر به این ضلع از مثلث بزرگتر. خب نسبت ضلعاشون چقدره؟ یکیش 225 میلیمتره، یکیش 225 به اضافه 125 یعنی 350 میلیمتر. خب حالا میتونم طرفین وسطین بکنم و مقدار پی رو حساب کنم. من میام این 225 تقسیم بر 350 رو حساب میکنم، مقدارش رو 225 تقسیم بر 350 میشه 60 تقریبا 400. پس مساویه با 64 صدم میشود. 64 صدم. خب حالا میام طرفین وسطین میکنم تا بتونم مقدار پی رو به دست بیارم. طرفین وسطین بکنیم، اینها رو من پاک کنم. خب طرفین وسطین میکنم 64 صدم ضرب در این عبارت میشه ممیز 64 صدم ضرب در ممیز 35 صدم ضرب در ممیز 35 صدم، اگر قلمم بنویسه، ضرب در ممیز 35 صدم ضرب در 10 به توان منهای 3 به اضافه با ممیز 64 صدم ضرب در 3.9 پی 3.9 پی مساوی است با 17.9 پی. من دنبال مقدار پی میگردم. خب این عبارت رو حساب کنیم. ممیز 64 صدم ضرب در ممیز 39 صدم ضرب در ممیز 64 صدم ضرب در 3.9 میشود 2 ممیز 5 یا 2.5 پی. خب 2.5 پی این طرف داریم، 17.9 پی اون طرف داریم، 2.5 رو میبریم اون طرف میشه 17.9 منهای 2.5 میشود 15.14. پس میشه
این عبارت مساوی با 15 و 4 پی. این عبارت رو هم حساب کنیم. ممیز 64 صدم ضرب در ممیز 35 صدم 10 به توان منفی 3 می شود 2 ممیز 24 صدم ضرب در 10 به توان منفی 4. خب ضمناً توجه بکنید یک عددی رو من جا گذاشتم. همه اینهایی که پی داشت عملاً یه ضرب در 10 به توان منهای 9 هم داشت دیگه. یعنی پس من این پی ها رو همه رو بایستی حواسم باشه که ضرب در 10 به توان منهای 9 شده. خب حالا بیام مقدار این عبارت رو حساب کنم. پی می شود چی؟ پی می شود 2 ممیز 24 ضرب در 10 به توان منهای 4 تقسیم بر 15 و 14. خب حساب کنیم مقدارش رو. 2 و 24 ضرب در 10 به توان منهای 4 تقسیم بر 15 و 14. مقدار پی میشه 1 ممیز 45 ضرب در 10 به توان منهای 5. خب حالا میتونم ضرب در 10 به توان منهای 9 رو روش تاثیر بدم. یعنی من فقط کافیه این عدد رو تقسیم بر 10 به توان منهای 9 کنم. تقسیم بر 10 به توان منهای 9. مقدار پی میشود 14 و مقدار پی میشود 14.5 کیلو نیوتن. این میشه مقدار پی که این عبارت اینجا رو ضرب در 10 به توان 9 کردم که معکوس این باشه تا بتونیم مقدار پی رو به دست بیاریم. پس فرایند رو اگر بخوایم به صورت کلی بریم جلو چیکار کردیم؟ اومدیم جابجایی نقطه C رو پیدا کردیم، جابجایی نقطه B رو پیدا کردیم، گفتیم عضو ABC صلبه. یه تالس نوشتم. با محاسبه مقادیر تالس جابجایی نقطه A رو پیدا کردم که داشتیم 35 صدم و بعد با در نظر گرفتن تالس و حساب کردن نسبت‌های مثلثاتی تونستم مقدار پی رو به دست بیارم.